سایت مجمع تشخیص مصلحت رژیم، حذف نامه آخون لاریجانی به آخون یزدی. جوان ارگان سپاه پاسداران جنایتکار رژیم، خطاب به آخون یزدی و آخون لاریجانی. فیلتر شکن نصب کنید و ببینید چگونه آبروی نظام را چوب حراج زده اید. جواد ظریف، احتمال پیروزی مجدد ترامپ را بالا می دانم. در پی بالا گرفتن جنگ قدرت در رأس نظام آخوندی، سایت مجمع تشخیص مصلحت نامه آخون لاریجانی به آخون یزدی را حذف کرد. آخون لاریجانی رئیس مجمع تشخیص مصلحت نظام آخوندها روز یکشنبه در نامه‌ای به آخون یزدی از جمله نوشته بود: گفته اید به اسم مدرسه علمیه کاخ ساختند. آیا ارث پدرت بود؟ مگر همین ساختمان‌هایی که حضرت عالی از آنها استفاده می‌کنید از ارث پدرتان ساخته شده است؟ مشکل اصلی جناب عالی این است که فکر می‌کنید قیم حوزه‌های علمیه هستید و می‌خواهید به همه امر و نهی کنید. جواد ظریف طی سخنانی در جمع عوامل و مزدوران رژیم در سوئد احتمال پیروزی دوباره دونالد ترامپ در انتخابات سال آینده این کشور را بالا دانست و مایوسانه گفت احتمال پیروزی مجدد ترامپ را بالا می‌دانم. به افسود احتمال اینکه ترامپ 4 سال دیگر مهمان یا مزاحم دنیا باشد زیاد است. مورگان اورتگا، سخنگوی وزارت خارجه آمریکا، گفت رژیم ایران به دوره جدیدی از دروغ پراکنی رسانه‌ای خود با تلاش برای به تصویر کشیدن خود به عنوان قربانی و نه اصلی ترین حامی تروریسم ادامه می‌دهد. دروغ گفتن به رسانه‌های آمریکا تاکتیک‌های باجگیری و رفتار بی‌ثبات کننده این رژیم را پنهان نخواهد کرد. وزارت دفاع آمریکا روز دوشنبه اعلام کرد این کشور به عملیات شناسایی و اطلاعاتی در خلیج فارس ادامه می‌دهد. وزارت دفاع آمریکا همچنین گفت تعداد نیروهای آمریکایی که در منطقه حضور دارند بین 65 هزار تا 70 هزار نفر هستند. پنتاگون همچنین اعلام کرد توان بازدارندگی آمریکا پیام‌هایی را برای رژیم ایران به همراه دارد. روزنامه حکومتی جوان وابسته به سپاه پاسداران طی مقاله‌ای خطاب به آخون یزدی و آملی نوشت فیلتر شکن نصب کنید و ببینید چگونه آبروی نظام را چوب حراج زدید. در قسمتی از مقاله ارگان وابسته به سپاه جهل و جنایت آخوندی با ابراز وحشت آمده است شرایط کشور از لحاظ اقتصادی مناسب نیست. این مردم دیگر ظرفیت باز شدن پنجره‌های جدید برای چالش را ندارند. باید گفت وقتی از سخنرانی تند و بی سند علیه دیگری فارغ شدید، پس سر بلند کنید و شبکه‌های مخالف نظام را نگاه کنید. ببینید چگونه با کلید واژه‌هایی که شما دست دشمن مان داده اید گزارش می‌نویسند و ذوق زدند از آنچه آن را جنگ قدرت می‌نامند. نشیمان خامنه‌ای یک زندانی را در زندان عادل‌آباد شیراز اعدام کردند. وی که امین زنگن نام داشت، صبح روز یکشنبه 27 مرداد در شیراز اعدام شد. این زندانی از سال 94 در زندان محبوس بود. رژیم آخوندی روز پنجشنبه 24 مرداد نیز یک زندانی را در زندان نجف‌آباد و یک زندانی را روز چهارشنبه 23 مرداد در زندان مرکزی کرج به دار آورد.